کاناپه‌های تاریک بالیوود، رقصی ممنوعه بر لبه تیغ، روایتی از جنبش میتو و زخم‌های پنهان ستاره‌ها. سلام دوستان، به کانال دنیای شهرت خوش اومدید. ما در اینجا زندگی بازیگران بالیوود رو از زاویه دیگه‌ای بررسی می‌کنیم. در یک غروب نارنجی در بمبئی در سال 2017، جایی که نورافکن‌های استودیوها مثل شمشیرهای دولبه می‌درخشند، یکی راه رو روشن می‌کنه، دیگری سایه‌های بلند می‌اندازه. دختری جوان با چشمانی پر از رویا پشت در اتاقی بسته میسته. صدای مردی از داخل میاد. بیا داخل، نقش اصلی منتظرته. اما اول نشون بده چقدر حاضری بجنگی. در باز میشه و دختر با قلبی که مثل طبل میکوبه وارد میشه. نه به بهشت سینما، بلکه به جهنمی به نام کاناپه انتخاب بازیگر، جایی که استعداد رو با شرم معامله میکنند. این داستان بالیووده، جایی که جنبش میتو مثل طوفانی آمد، ستاره ها رو لرزان و رازهایی رو فاش کرد. سالها زیر فرش قرمز پنهان مانده بودند. از مردانی مثل سیف علی خان و رنویر سینگ که مشت‌هاشون رو گره کردند، تا زنانی مثل کانگانا رانات که فریاد زدند و بهای سنگین پرداختند، تا تهیه کننده هایی که مثل عنکبوت‌ها تار میتنند. چون این روایت مثل فیلمی هندی از جرقه های اول شروع میشه، به اوج خشم‌ها میرسه و در سایه‌های ماندگار تمام میشه. هر صحنه زخمی رو باز میکنه و شاید در آخر بفهمید چرا این تاریکی هنوز هم در قلب صنعت نفس میکشه. اگه آماده اید برای شنیدن افشاگری‌های پر از هیجان، اشک و خشم بازیگران بالیوود، لایک و هیجان افزایی کنید. سابسکرایب کنید و زنگوله رو هم فعال کنید. بریم به عمق تاریکی، جایی که نور استعداد با سایه قدرت میجنگه. اول بیایید ببینیم که معنی کاستینگ کوچ دقیقاً چی هست. به زبان خیلی ساده و بدون سانسور، یه اصطلاح بین‌المللیه. کاستینگ کوچ که تو همه جای دنیا معنی یکسانی داره. برای گرفتن نقش توی فیلم، سریال یا موزیک ویدیو باید با تهیه کننده، کارگردان، کاستینگ دایرکتور یا هر کسی که قدرت داره رابطه جنسی داشته باشی. به همین سادگی و به همین تلخی. چرا بهش میگن کاناپه؟ چون تو خیلی از موارد واقعی این اتفاق روی یک کاناپه یا مبل در دفتر، اتاق هتل، کاروان فیلمبرداری یا خونه شخصی میافتاده. طرف میگه بیا بشین کنارم، یه چایی بخور، حرف بزنیم، و بعد پیشنهادش رو میده. در بالیوود دقیقاً چطور کار میکنه؟ دختر یا پسر تازه کار میره سر تست بازیگری. کاستینگ دایرکتور یا تهیه کننده میگه استعداد داری ولی رقابت خیلی زیاده. بعد میگه بیا یه قرار خصوصی بذاریم تا اونجا بیشتر حرف بزنیم. تو اون قرار خصوصی که معمولاً در هتل، آپارتمان یا دفتر خلوت هست پیشنهاد میده. اگه یه شب منو خوشحال کنی، نقش اصلی مال توئه. یا اگه با فلان تهیه کننده بخوابی، تو فیلم بعدی هم هستی. چند مثال واقعی و معروف از بالیوود با اسم. تانوشری داتا گفت نانا پاتکار در سال 2008 در کاروانش بهش پیشنهاد داد. کانگانا رانات گفت چند نفر معروف از جمله آدیتیا پانچولی ازش خواستن تا به خواسته هاش تن بده. رنویر سینگ گفت یک کاستینگ دایرکتور ازش خواسته که شلوارش رو در بیاره تا مایچه های پاهاش رو ببینه. پریتی زینتا گفت یه بازیگر خیلی معروف که بعداً معلوم شد شاهرخ خان نیست، ازش خواسته یک شب پیشش بمونه. سووین چاولا گفت تو جنوب هند بهش گفتن یا با من بخواب یا برو خونه. کاستینگ کوچ فقط برای دخترها نیست، خیلی از پسرهای تازه کار هم گیر افتادن. سیف علی خان، آیوشمان کورانا، رانویر سینگ، آبیشک باچان و حتی بعضی مدل‌های مرد معروف گفتن تو اوایل کارشون پیشنهاد گرفتن. چرا هنوز هست؟ چون قدرت دست یک عده خیلی کمه. چون خیلی‌ها هنوز میترسن حرف بزنن، میترسن دیگه هیچ وقت کار نکنن. چون بعضیا واقعاً قبول میکنند و نقش میگیرند و این باعث میشه چرخه ادامه پیدا کنه. خلاصه به یک جمله، کاستینگ کوچ یعنی نقش بده بعداً بگیر. یک معامله کثیف که سالهاست که نه تنها در بالیوود بلکه در هالیوود و همه جای دنیا وجود داره و هنوز هم قربانی میگیره. حالا هر وقت تو فیلم ها میبینی یه نفر یهویی بدون هیچ سابقه نقش اصلی میگیره، یادت باشه بعضی وقتها واقعاً استعداد بوده و بعضی وقتها فقط یک کاناپه سیاه تو کار بوده. جرقه های اول از هالیوود شروع شد تا بمبئی و این جنبش به کره جنوبی، ایران و حتی ترکیه هم رسید و بذرهای خشم کاشته شد.
در سال 2017 هالیوود مثل کوهی لرزید. هاروی واینستین غول تهیه کنندگی با اتهام‌های وحشتناکی روبرو شد. زنانی مثل سالما هایک و روز مک‌کوهان فریاد زدن دیگه بسه. جنبش میتو با هشتگ میتو مثل آتشی جنگلی پخش شد. هشتگ هایی که نه فقط هالیوود بلکه جهان رو سوزاند. در هند باد این آتش به بالیوود رسید. شهری پر از رویاها، اما زیر آن کاناپه‌های پنهان که استعداد رو می‌بلعیدند. کاناپه انتخاب بازیگر یا کاستینگ کوچ نامی بود برای معامله شیطانی. نقش‌ها در برابر شرم، موفقیت در برابر سکوت. در بالیوود این راز مثل سمی بود که سالها در رگ‌های صنعت جریان داشت. کارگردان‌ها و تهیه کننده‌هایی که با لبخندی درهای موفقیت رو باز می‌کردند، اما قفل را با کلیدهای کثیف می‌بستند. اولین جرقه در هند در سال 2018 با تانشری داتا بود، بازیگر سابق میس ایندیا که بعد از 10 سال سکوت فریاد زد: نانا پاتکار در فیلم هورن اوک پلیس منو آزار داد. این اتهام مثل بمبی ترکید. تانشری گفت نانا اونو در ماشین گیر انداخته و اونو تهدید کرده بوده که نباید لب باز کنه و حقیقت رو بگه. نانا انکار کرد، اما جنبش شروع شد. بعد آلاک نات، ستاره سریال های آیوی، با اتهامهای مشابه روبرو شد. وینتا ناندا نویسنده گفت آلاک منو در مهمانی مست کرد و بعدش به هم تعرض کرد. آلاک انکار میکرد، اما هند لرزید. این جرقه ها مثل شمعی در تاریکی زنانی رو بیرون کشیدن، زنانی که سالها سکوت کرده بودند چون ترس از نابودی داشت اونها رو خفه میکرد. اما حالا هشتگ میتو ایندیا مثل موجی اومد و بالیوود رو غرق کرد. راوی این داستان صدای زنانی است که بالاخره بلند شد. صدایی که میگفت دیگه بسه، ما استعداد داریم و کالا نیستیم. زنان در آتش، از کانگانا تا راتیکا، فریادهایی که جهان رو بیدار کرد. اگر مردان مشت زدن، زنان شمشیر کشیدن. فریادهایی که بالیوود رو لرزاند. کانگانا رانات، ملکه خشمگین، در مصاحبه‌ای با تایمز ناو در سال 2020 فریاد زد: در اوایل کارم تهیه کننده‌ها میگفتن نقش اصلی در برابر شب با من رد کردم و بهای سنگین دادم. نقش‌ها رو از دست دادم، اما روحمو نگه داشتم. کانگانا که با گانگستر در سال 2006 آمد، از آدیتیا پانچولی عشق سابقش گفت اون منو کتک زد، آزار داد، اما من دوباره بلند شدم. در فیلم تانو ودزمانو در سال 2011 یک کارگردان پیشنهاد شرم‌آور داد: نزدیک شو، نقش مال توئه. کانگانا رد کرد و جهان لرزید. اون رهبر میتو شد با هشتگ هایی که میلیون‌ها نفر رو بیدار کرد. رادیکا آپته، ستاره پارچت، در سال 2016 در مصاحبه با اندی تیوی زمزمه کرد: یک تهیه کننده جنوبی منو به اتاقش برد و گفت فیلم بالیوودی در برابر یک شب با من خندیدم و رفتم، اما خندم خیلی تلخ بود. رادیکا که از تئاتر اومده بود فهمید استعداد مقابل حرص بی‌ارزشه. بازیگر دیگه‌ای در مصاحبه با هندوستان تایمز در سال 2019 گفت کارگردان‌ها انتظار دارن مثل همسرشون رفتار کنی: لبخند، سکوت و تسلیم. و بعد از اون ستاره‌های دیگه‌ای هم در این جنبش شرکت کردند. همه اونها از پیشنهادات شرم‌آورانه کارگردان‌ها و تهیه کننده‌ها صحبت کردند. از جمله تیسکا چوپرا که گفت دایرکتور مارموز من رو به عنوان حیوان خانگی خودش می‌خواست. کلکی کوچلین در مصاحبه در سال 2018 از تهیه کننده‌ای گفت اون منو به اتاقش برد و پیشنهاد داد. هما قریشی در مصاحبه 2019 گفت فشارها مثل سمی بود، رد کردم اما زخمی شدم. این زنان با فریادهاشون بالیوود رو بیدار کردند. فریادهایی که نه فقط نقش‌ها بلکه روح صنعت رو لرزاند. راوی این فصل صدای زنانیه که بالاخره شمشیر کشیدن. صدایی که میگفت ما قربانی نیستیم، جنگجوییم. عنکبوت‌های تارها که بودن، تهیه کننده‌ها و کارگردان‌هایی که تله می‌گذاشتند. وقایع وقتی جالب‌تر شد که مردان هم به جنبش میتو پیوستند و مشخص شد که فقط زنان در این صنعت زخم نخوردند و مردان هم در تارهای این عنکبوتان سیاه گرفتار شدند. بالیوود همیشه مردانه بود، مردانی که مشت‌های آهنین می‌زدند، اما در سایه کاناپه مشت‌هاشون گره می‌خورد. جنبش میتو نشان داد که شرم مرز جنسیت نمی‌شناسه. مردان هم قربانی بودند. سیف علی خان، شاهزاده بالیوود، در مصاحبه‌ای با استار ویک در سال 2018 زمزمه کرد در اوایل کارم یک تهیه کننده زن گفت اگر آماده‌ای نقش اصلی برای توست. من خندیدم و رفتم.
اما خنده‌ای تلخ. سیف که از خانواده سلطنتی بود، اما در بمبئی بیرحم حس کرد قدرت، پول و نام در مقابل قدرت کاناپه بی‌ارزشه. اون رد کرد، اما زخمش موند. زخمی که سالها پنهان بود تا میتو اون رو باز کرد. و اما آبیشک بچان، پسر آمیتاب بچان، هم در پادکستی با راج شامانی اعتراف کرد. یک کارگردان در اتاق خصوصی گفت تو استعداد داری، اما برای نقش باید نزدیکتر بشیم. من بلند شدم و رفتم، اما شبها خوابش رو می‌دیدم. آبیشک که با نام خانوادگی به بالیوود اومده بود، حالا دیگه فهمیده بود که حتی پسر ستاره مقابل کاناپه اوریانه. آفتاب شیوداسانی، اون جوون خوشچهره مستی‌ها، در سال 2025 در برنامه یارون کیباران با صدای لرزان اما محکم روایت کرد من تازه وارد بودم و ویدیوهای موسیقی و مدلینگ می‌کردم. یک آدم معروف بهم قول فیلم داد. شبها دیر وقت زنگ می‌زد. میگفت بیا هتل تا با هم دیگه حرف بزنیم. اول فکر کردم جدیه، اما بعدش فهمیدم قصدش چیه. دیگه جواب ندادم و فاصله گرفتم. آفتاب با چشمانی پر از درد گفت این تجربه مثل کابوسی بود که تازه کاران رو میترسونه. اما من ایستادم چون استعدادم کافی بود. رانویر سینگ، اون جوون پر جنب و جوش، در مصاحبه با پینک ویلا در سال 2015 فریاد زد یک کاستینگ دایرکتور منو به خونش دعوت کرد و گفت هوشمند باش، سکسی باش، فقط لمس کن. من گفتم نه و فرار کردم. رانویر ردش کرد، اما شایعه‌ها میگفتن بیشتر تازه‌کاران تسلیم میشن. آیوشمان کورانا، ستاره ویکی دانور، در سال 2012 در مصاحبه با رپابلیک با خنده تلخ گفت یک کاستینگ دایرکتور گفت نقش اصلی رو میدم اگه ابزارت رو نشون بدی. من گفتم من متأهل هستم و زن و بچه دارم و دیگر جنسگرا نیستم و رد کردم. آیوشمان از تئاتر اومده بود. اون فهمید که در بالیوود استعداد مقابل هرس بی‌ارزشه. دیگر مردان هم فریاد زدن. هارشوردان رانه در مصاحبه با منس ایکس پی در سال 2021 گفت یک کاستینگ دایرکت گفت تو در بیار تا پاهاتو چک کنم که قوی هستن یا نه. اما من فرار کردم. راجیو خاندوال، ستاره آمیر، در 2018 با میتو گفت یک سوپر دایرکتور منو به دفتر خونش برد و گفت نزدیکتر شو، اما من رد کردم. نقش رو هم از دست دادم. پیرینشو چاترجی در 2010 گفت تهیه کننده ها میگفتن برای گرفتن نقش باید باهاش رویا پردازی کنی. وقتی گفتم منظورتون چیه؟ گفت باید هر وقت که میخوایم در خدمت اون باشی. این مردان با مشت‌های گره کرده نشون دادن کاناپه مرز نمیشناسه. مرد یا زن، تازه کار یا قدیمی، همه در خطرن. صدای مردان هم بلند شده بود. صدایی که میگفت ما هم قربانیم، اما سکوت قاتله. و اما نتیجه این جنبش افشاگری این بود که کاناپه بدون عنکبوت‌ها خالی شد. ساجد خان، برادر فرح خان و بسیاری دیگر از تهیه کننده ها و کارگردانانی که در این جنبش متهم شدند از پروژه ها برکنار شدند و بیشترشون هم محاکمه شدند و خیلی هاشون هم با این که به خاطر عدم شواهد کافی تبرئه شدند ولی حسابی سر زبون ها افتادند و آبرویشان رفت. این مردان با قدرتشون تار تنیدند و تارهاشون توسط صدای قربانیان پاره شد. صدایی که میگفت عنکبوت ها میافتند اما تارها میمونند. میتو بدون حمایت خاموش میشد و ستاره ها مشعل برداشتند. شاهرخ خان در مصاحبه با BBC در سال 2019 گفت ما باید بپذیریم که زنان در هر جایی مورد آزار قرار میگیرند. بالیوود هم میتونه پلتفرمی برای صدا باشه و ما مردان باید گوش بدیم. شاهرخ که همیشه صدای عدالت بود در شبکه ایکس پست گذاشت من از هشتگ میتو حمایت میکنم. زنان بلند شید. سلمان خان در بیگ باس در سال 2018 گفت اگه بدونم کسی آزار میده خودم تنبیهش میکنم. این شرم‌آورترین چیزه. سلمان که خودش با اتهام‌های زن ستیزی روبرو بود هم سکوت نکرد. پدرش سلیم خان در توییت گفت دیر بهتر از هرگز. قربانی‌ها شجاع باشید. آرجون کاپور، وارون داوان، رنویر سینگ، دیپیکا پادوکن، پریانکا چوپرا همه پست گذاشتن ما هم حمایت میکنیم. ریتیک روشن به جای باهل رو محکوم کرد. اقدام سخت بگیرید. این حمایت‌ها مثل نوری در تاریکی جنبش و زنده نگه داشت و صدای ستاره ها بلند شد که گفتند ما با شماییم نه مقابل شما. شاید بپرسید که آیا کاستینگ کوچ در بالیوود ریشه‌کن شده یا نه؟ تاریکی که نور رو میبلعه. میتو آمد اما کاناپه ماند. چرا؟ بالیوود مثل جنگلی انبوه ریشه های عمیقی داره.
اول، قدرت نامتوازن تهیه کننده ها و دایرکتورها مثل پادشاهان تصمیم میگیرن. تازه کاران مثل برده ها تسلیم میشن. طبق گزارش 50 در سال 2025 بسیاری از افراد مورد تجاوز در دادگاه ها نتونستن این موضوع رو ثابت کنن و این افراد قدرتمند دردسرها و مشکلات زیادی برای اونها درست کردند. و همچنین فرهنگ سکوت. قربانی ها میترسیدن از بیکاری، از انتقام، از برچسب مشکل ساز. کانگانا رانات گفت من وقتی از این افراد اسم بردم 6-7 تا پرونده بر علیه هم ساختن. نفوذ نپوتیسم. بچه‌های ستاره ها بدون خطر وارد میشن و اونهایی که تازه کارن و کسب و کاری رو در صنعت ندارن قربانی کاناپه میشن. نبود قانون سخت. در سال 2013 قانون‌های گذاشته شد اما اجرا ضعیفه. اما ریشه ها عمیقند و بذرهای تغییر کاشته شده فقط آب بارون عدالت میخواد. در پایان نوری در افق اما سایه ها ماندگار. میتو طوفانی بود که بالیوود رو لرزاند. از جرقه های تانوشری تا فریادهای کانگانا، از مشت‌های گره کرده مردان تا شمشیرهای زنان. شاهرخ و سلمان مشعل برداشتند. عنکبوت‌ها افتادند اما تارها و تاریکی ماند چون ریشه ها عمیقند. هر فریاد شمعیه و شمع‌ها جنگل رو میسوزانند. ممنون که تا اینجای ویدیو منو همراهی کردید. حالا نوبت شماست. نظرتون رو کامنت کنید. لایک و هیجان افزایی کنید. شیر کنید و سابسکرایب هم فراموش نشه. چون داستان کستین کوچ تموم نشده و هنوز هم ادامه داره. اگه به جنجال‌ها و حواشی و رازهای تاریک افراد مشهور جهان علاقمندید، کانال رو سابسکرایب کنید تا از ویدیوهای بعدیمون هم با خبر بشید. اگه ویدیو رو دوست داشتید لایکش کنید و حتما نظرات و انتقاداتتون رو در زیر همین ویدیو برام بنویسید. مطمئن باشید که همشون رو میخونم و بهشون جواب میدم. دوستتون دارم و تا ویدیوی بعدی خدایار و نگهدارتون.